امشب در 24 دونالد ترامپ میگه جمهوری اسلامی میخواد ذخایر اورانیوم غنی شده رو تحویل بده. رئیس جمهوری آمریکا میگه حکومتی که 42,000 شهروندش رو کشته نباید سلاح اتمی داشته باشه. به گفته ترامپ، واشنگتن و تهران خیلی سریع به توافق میرسن. To the Cage leadership and IRGC leadership, we're watching you. Our capabilities are not. وزیر جنگ آمریکا میگه در صورت دست نیافتن به توافق این کشور آماده ای از سرگیری حملات نظامی و تشدید محاصره دریایی ایرانه. بیانیه شورای سردبیری ایران اینترنشنال در محکومیت حمله به نزدیکی استدیوهای این شبکه در لندن. پلیس میگه 3 نفر در این ارتباط بازداشت شدند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. لحظاتی پیش دونالد ترامپ گفت جمهوری اسلامی نباید سلاح هسته‌ای داشته باشه چون حکومتیه که 42,000 شهروند معترض خودش رو کشته. او تاکید کرد مذاکرات به خوبی پیش میره و اگر توافقی حاصل بشه باید تضمین کنه که تهران نتونه به سلاح هسته‌ای دست پیدا کنه. در همین حال وزیر جنگ آمریکا میگه محاصره دریایی ایران هر چقدر لازم باشه ادامه پیدا میکنه. به گفته پیت هگست، اگر تهران با واشنگتن به توافق نرسه ایالات متحده آماده ای از سرگیری نبرده. در همین حال خبرگزاری بلومبرگ هم گفته بر اساس ارزیابی مقامات اروپایی و کشورهای حاشیه خلیج فارس، آمریکا و جمهوری اسلامی حدود 6 ماه زمان نیاز دارن که به توافق احتمالی برسن. اما رئیس جمهوری آمریکا دقایق پیش گفت این توافق میتونه خیلی سریع حاصل بشه. ما خیلی خوب پیش میریم. به شما میگم شاید توافق زودتر هم اتفاق بیفته. مطمئن نیستم اصلا آتش‌بس نیاز به تمدید داشته باشه. فقط برای اطلاع شما ایران میخواد به توافق برسه و ما هم با اونها خیلی دوستانه در حال مذاکره ایم. ایران سلاح هسته‌ای نخواهد داشت. اونها امروز حاضرن کارهایی انجام بدن که 2 ماه پیش حاضر نبودن انجام بدن. محاصره فوق‌العاده بوده. هنوز برقرار مونده. اونها هیچ تجارتی انجام نمیدن چون محاصره وجود داره. قادر به انجام هیچ کاری نیستن و بنابراین ترکیب نداشتن نیروی دریایی، نداشتن نیروی هوایی، تجهیزات ضد هوایی، اونها هیچ چیزی ندارن. همه چیز از بین رفته از جمله رهبرانشون. حالا اونها یک گروه جدید از رهبران دارن و ما اونها رو بسیار معقول می‌بینیم. محسن مدیرشانچی تحلیلگر سیاسی از مؤسسه نظم جهانی در استرالیا از بریزبین با ماست. آقای شانچی خیلی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. به نظر میسه که رئیس جمهوری آمریکا خیلی خوشبینه به روند مذاکرات. حتی حرف از این میزنه که اگر به نتیجه برسه خود او هم به اسلام آباد میره. سلام عرض ادب دارم خدمت شما و بینندگان برنامه. بله فرداد، ببین از اول هم به نظر می اومدش که تغییر رفتار جمهوری اسلامی پای میز مذاکره بهترین گزینه برای آمریکا بوده و هست هنوز هم. برای اینکه بتونه به این مهم برسه از ابزار مختلفی استفاده کرده، ورود به درگیری، محاصره نظامی، محاصره اقتصادی. می‌دونیم که الان در واقع بندرهای ایران کشتی‌ها نمیتونن تردد بکنن. خب این مجموعه از عواملی هستش که باعث میشه که جمهوری اسلامی رو پای میز مذاکره بکشونه، همونطوری که در اسلام آباد و پاکستان دیدیم این اتفاق افتاده. آیا فکر می‌کنید جمهوری اسلامی در آستانه یک پوست اندازیه؟ این سوال خوبیه و باید دید که در نهایت گروه جدیدی که در تهران و احتمالاً در سپاه قدرت رو در دست دارن چقدر میتونن انعطاف پذیری از خودشون نشون بدن، مخصوصا در داخل این مذاکره رو بتونن بفروشن، احتمالاً به رهبری آقای قالیباف و چه نمایندگان دیگری وجود دارن، ذی‌نفعان چه شکلی هستش، چقدر بدنه جمهوری اسلامی به در واقع مسئله تحریم ها معتاد شده و چقدر در واقع اون فاز جنگ طلبی هواداران جمهوری اسلامی که کماکان پابرجا هستش. خب این نکته خیلی مهمیه و هنوز نسبت به این به روشنی نمیتونیم اظهار نظر بکنیم. روزهای آینده احتمالاً خواهیم دید که توانمندی بلوک قدرت در جمهوری اسلامی برای اینکه وارد فاز گفتگو و مذاکره با آمریکا بشه چقدر خواهد بود. اما کماکان به نظر میاد که آمریکا برای ورود به یک درگیری بلند مدت تمام عیار آماده نیستش. نیروی نظامی که به منطقه آورده بود برای یک کمپین هوایی بودش. کمپین هوایی لیمیتیشن ها و محدودیت هایی داره. اهدافی که برای یک کمپین هوایی در نظر داشته آمریکا و
حالا شریک در واقع نظامیش در منطقه به دست اومده. از این بیشتر چیز دیگری به دست نخواهد اومد. به خاطر همینه که الان رفته سراغ در واقع ابزارهای دیگه مثل محاصره اقتصادی و در واقع بستن تردد توی زمینه بندرگاه‌ها و دریاها. این که مجموعه از این فشارها منجر به این خواهد شدش که شاهراه‌های حیاتی اقتصادی ایران بسته بشه، فشار اقتصادی افزایش پیدا بکنه و در نهایت تیمی در درون ایران که احتمالاً حکمرانی رو به عهده دارن فعلا و ما نمیدونیم دقیقاً چه افرادی هستن، برن پای میز مذاکره یا خیر. سوالی هستش که احتمالاً در چند روز آینده یا هفته آینده و شاید ماه‌های آینده به جوابش برسیم. آقای مدیر شانشی لطفاً با ما بمونید. تصاویر زنده رو داریم می‌بینیم از هلیکوپتر مارین وان رئیس جمهوری آمریکا که لحظاتی پیش کاخ سفید رو به مقصد پایگاه هوایی اندرو ترک کرد. آقای ترامپ عازم لاس وگاس هست. خبرنگار ما سمیرا قرایی اونجا در کاخ سفید همراه خبرنگاران بود و درگیر اون مصاحبه مطبوعاتی، برای همین تازه ارتباطمون با سمیرا برقرار شده. سمیرا، حرفای زیادی زد آقای ترامپ، بخش زیادیش در مورد ایران بود، بخشش در مورد لبنان بود، اما در مورد ایران نکات بسیار زیادی گفت. به نظر در کل نگاه او نگاهی مثبت هست به افق مذاکرات. نسبت به توافق آقای ترامپ نگاه مثبتی داره، معتقده که ممکنه حتی دور دوم مذاکرات به زودی همین آخر هفته ویکند شنبه یک شنبه اتفاق بیفته. به نظرم یکی از مهمترین بخش از صحبت‌های آقای ترامپ تا اونجایی که من تونستم از نزدیک بشنوم، چون آقای ترامپ خیلی مفصل با خبرنگاران امروز صحبت کرد، برخلاف بعضی وقتا که یک دونه سوال رو هم جواب نمیده، امروز تقریبا یک حلقه بسیار وسیع از خبرنگاران رو پوشش داد، سراغشون رفت، به سوالاتشون پاسخ داد و شاید بیشتر به خاطر بحث آتش بس با لبنان بود که مایل بود این رو بیشتر با خبرنگاران در میون بگذاره و باهاش صحبت بکنه. بغل من سمت چپ خبرنگار فاکس وایساده بود و راجع به مذاکرات اسلام آباد که پرسید، این بخش به نظرم بسیار مهم آمد، ولی حس میشد که بداهه آقای ترامپ داره به این نکته اشاره میکنه، بحث این که خودش به شخصه بره به اسلام آباد. بحث اینجاست که خیلی راضی هست از آسم منیر، از آقای شهباز شریف و کلا از نقش پاکستان راضی هست و وقتی داشت راجع به این رضایت صحبت میکرد میگفت شاید من خودم هم برم به اسلام آباد، برم به پاکستان و حضور داشته باشه اگر که قرار باشه توافقی امضا بشه، که میدونیم این واقعا بی سابقه است در تمامی این 48 سالی که از تاریخ جمهوری اسلامی میگذره که شخص اول دولت آمریکا بخواد در یک مراسم امضا کردن توافق حضور داشته باشه. اما این توافق همچنان مثل روز گذشته اخباری که راجبش میاد، راجع به اینکه آیا به دست میاد نمیاد، واقعا اخبار زد و نقیض هست. آمدن گفتند که هر دو طرف دارند مصالحه میکنند، دارن از بخشی از خواسته‌های خودشون میگذرند و بعدتر خبرنگار فاکس آمد گفت که با کاخ سفید اینها رو چک کرده، تمامی این اخبار کذب پس و چنین چیزی واقعیت نداره. آقای ترامپ میگه که راجع به اینکه بخوان اموال جمهوری اسلامی رو از اون حالت بلوکه شده در بیارند، گفت که چنین تصمیمی رو نگرفتن. میدونیم قالیباف قبل از اینکه دور اول مذاکرات برگزار بشه در توییتر آمد چنین نکته رو نوشت و یک از شروط این رو عنوان کرد. آقای ترامپ میگه که چنین تصمیمی رو نداریم ولی بهش فکر میکنیم که آیا این کار رو بکنیم اموال بلوکه شده جمهوری اسلامی رو آزاد بکنند یا نه. بحث توافق آتش بس بین لبنان و اسرائیل به نظر میرسه که شاید تا حد زیادی مرتبط باشه با آن چیزی که در رابطه با جمهوری اسلامی در پیش هست و یکی از شروط جمهوری اسلامی بود آتش بس و عدم حملات اسرائیل در خاک لبنان و به نظر میرسه که در 4-5 روز آینده اونطور که خود آقای ترامپ گفت بخواد بیبی نتانیاهو رو بیاره اینجا و رئیس جمهوری لبنان اون هم بیاد و چنین برنامه‌ای رو آقای ترامپ داره. اما صبح امروز هم فرداد یک کنفرانس خبری برگزار شد در وزارت جنگ. آقای هکسس وزیر جنگ بود، رئیس ستاد مشترک نیروهای مسلح آقای جنرال کین و رئیس سنتکام دریابد کوپر که اونجا هم مفصل راجع به بحث ایران صحبت شد. بریم بخشایی رو بشنویم. در حالی که شما دارین اون تأسیسات رو دارین درش خاک برداری میکنین، ما داریم قوی تر میشیم. شما خاک برداری میکنین و اون لانچرها و موشک‌های خودتون رو که حتی نمیتونین اونها رو بازیابی کنی، هیچ دفاعی ندارین، صنعت دفاعی ندارین، توانی برای این ندارین که حمله یا دفاع خودتون از نظر توانمندی
تغییر بدین. فقط اون چیزی که داری رو دارید. شما اینو میدونید، ما اینو میدونیم. میتونید تحرک داشته باشین، چیزها رو جابجا بکنید، ولی نمیتونید بازسازی کنید. میتونید الان خاک برداری بکنید ولی نمیتونید دوباره شکل بدید، ولی ما میتونیم این کارو بکنیم. ما قدرت بیشتری داریم در مقایسه با گذشته، اطلاعات بهتری ها داریم که مهمتر از همه هست، و همونطور که شما خودتون رو در واقع با تحرکات خودتون در معرض رصد ما قرار دادید. ما آماده حمله هستید بر علیه زیرساخت‌های شما و همینطور تأسیسات انرژی و تولید برق شما. ما ترجیح میدیم این کار رو نکنیم، ولی آماده هستیم که این کار رو بکنیم به دستور رئیس جمهور. فرداد، هشداری که آقای ترامپ اینجا دقایق پیش داد که اگر توافقی انجام نشه درگیری ها از سر گرفته خواهد شد، صبح امروز در سخنان هر سه نفری که صحبت میکردن هم ما میتونستیم بشنویم. آقای هکسس گفت که مقام های جمهوری اسلامی باید تصمیم عاقلانه و هوشمندانه بگیرند، اگر نکنند ما آماده آغاز عملیات ها هستیم. ژنرال کین گفت که اگر که توافقی انجام نشه، از لحظه‌ای که فرمانده کل قوا بخواد به ما دستور آغاز عملیات رو بده، ما 1 دقیقه زمان میخوایم برای اینکه اون دستور رو بخوایم اجرایی بکنیم. و دریاباد کوپر هم گفت که الان انگار که در میانه 2 نیمه بازی باشیم، داریم استراحت میکنیم، داریم تجهیزات و تسلیحات رو دوباره، اونهایی که از دست دادیم و رفت، اونها رو دوباره جاش داره میاد، داره پر میشه و آماده هستیم که هر وقت که اراده بکنند بخوایم حملات رو از سر بگیریم. ولی همچنان بر اساس اون چیزی که در صحبت‌های آقای ترامپ میشه شنید، تمایل رو به توافق هست. آقای ترامپ میگه که جمهوری اسلامی مایل به رسیدن به یک توافق هست. ما از گذشته، در حداقل در این چند روز گذشته هم بیشتر بر ما عیان شد که بحث غنیسازی یکی از اون بن‌بست‌های اساسی است. غنیسازی به هیچ عنوان انجام نشه. خواسته ایالات متحده است اینکه غنیسازی رو بتونن نگه دارن یا حداقل در یک بازه زمانی موقت این رو کنار بگذارند. خواسته جمهوری اسلامی است. خواسته آمریکا این هستش که اورانیوم مدفون رو از ایران خارج بکنند. اون چیزی که جمهوری اسلامی میگه اینه که مقابل چشم ناظران اون رو رقیق بکنند. اینها مشکلات اساسی است. تنگه هرمز هم همچنان مسائل و مشکلاتش باقی مانده و تا یک چارچوبی برای این مسائل کلی مورد تفاهم نشه، مورد تفاهم واقع نشه، دو طرف به یک نتیجه‌ای که جفتشون قبولش داشته باشن نرسن، به نظر میرسه که مذاکرات بی نتیجه خواهد بود و هیچ گونه توافقی انجام نشه تا این تفاهم اولیه به دست نیاد. ممنونم از تو سمیرا قرایی در کاخ سفید از واشنگتن دی سی با ما. شهرام خلدی، پژوهشگر امور خاورمیانه و روابط بین الملل، و محسن مدیر شانچی، تحلیلگر سیاسی از مؤسسه نظم جهانی از استرالیا در بریزبن، دوباره به ما پیوستن. ممنونم از هر دوی شما آقایون. آقای خلدی، رئیس جمهوری آمریکا در باغ سبز نشون میده در مورد مذاکرات تهران و واشنگتن، ولی در این حال در صحبت‌های سمیرا هم بهش اشاره شد، بخشی از فایل صوتیش هم پخش کردیم، پنتاگون داره نیروهای بیشتری به منطقه میفرسته. ایالات متحده میگه آماده است اگر مذاکرات به نتیجه نرسه از اقدام نظامی دوباره استفاده کنه. اونور در سمت ایران هم بعضی از چهره‌های رسانه‌ای و خبرنگاران نزدیک به حکومت، از خان علیزاده بگیرید تا عباس اصلانی، حرف از این میزنند که منابع مطلع به اونها گفتن که موج رسانه‌ای که درباره موفقیت مذاکرات ایران و آمریکا هست بزرگنمایی مانور تبلیغاتی برای آرام نگه داشتن بازارها و اتفاقا فاصله بسیار زیاد هست. از بین این خطوط چه میشه دریافت کرد؟ آیا واقعا به توافق نزدیکیم یا مثل بسیاری از بارهای دیگر ممکنه دوباره رویارویی نظامی صورت بگیره؟ خدمتتون درود میفرستم جناب فرزاد گرامی و خدمت جناب مدیر شانچی و مردم دلاور ایران. به نظر من میرسه که دو طرف دارن به اون اصول کلی که حاضر هستن بر سرش در واقع یک سری تخفیف هایی به همدیگه بدن، به همدیگه نزدیک شدن، ولی درباره این که مسئله خطوط قرمزشون رو چجوری حل بکنن، آیا وابسته بکننش به زمان یا نه، در این مورد با همدیگه کنار نیومدن و طرف ایرانی، طرف جمهوری اسلامی، طرف سپاه پاسدارانی این رو میدونه که اگر اورانیوم غنی شده رو واگذار بکنه، اگر غنیسازی رو واگذار بکنه،
غیر از حزب الله لبنان و حوثی‌ها و دیگران واقعا چیز دیگه‌ای در چنته نداره. این تنگه هرمز هم که الان اومدن حالا یک مقداری اختلال درش ایجاد کردن، این هم در واقع طولانی مدت نخواهد بود و این رو هم نباید فراموش کرد. به شیوهی که امریکا و اسرائیل وارد این قضیه شدن، یک انقلاب افزایش توقعات ایجاد کردن با اون سرعتی که توی هفته‌های اول و دوم تونستن اقدام بکنن. اگر ناو هواپیمابر جورج H.W. بوش یه دفعه تصمیم بگیرن که با مثلا 30 گره دریایی 33 گره دریایی حرکت بکنه در اقیانوس هند به سمت دریای عرب و خلیج عمان، اون وقت مفهومش این هستش که پرزیدنت ترامپ داره یکی از اون 3 اصل کلی رو که در کتاب 10 فرمان ترامپ مطرح شده داره اجرا میکنه. یعنی با مشت محکم داره میاد جلو، داره میخواد تفرقه بندازه بین طرف ایرانی برای اینکه وادارشون بکنه که از خطوط قرمزشون پایین بیان، و سوم این که میخواد متحدان خودش رو هر کدومشون رو توی یک حوزه خاصی فعال نگه داره و محدود نگه داره. این آتشبسی هم که با حزب الله هست از نظر اسرائیلی ها یک آتشبس تاکتیکیه. برای خود ترامپ هم کل قضیه آتشبس یک آتشبس تاکتیکیه برای اینکه به اون نتیجه نهایی که در واقع تسلیم جمهوری اسلامی و سپاه پاسداران هست برسه. حالا اگر نتونه به این شکلی که میخواد برسه، واهمه ای نداره از اینکه بیاد یک عملیات نظامی بکنه، ولی جنگ از اون شکلی که در اون 40 روز یا اون چیزی که من بهش دیگه میگم جنگ 40 روزه هست وارد یک فاز دیگه شده. ما اون جنگی رو که به اون شکلی که در اون 40 روز دیدیم، اونجور جنگ رو فکر نمی کنم ببینیم، خیلی بعید میدونم ببینیم. آقای مدیر شانچی، یک چیزی که کمتر این روزها در موردش میشنویم اتفاقا مردم ایران هست. هرچند حالا رئیس جمهوری آمریکا به کشتار معترضان به 42,000 کشته اشاره کرد چندین بار امروز در این مصاحبه مطبوعاتیش، ولی با فرض اینکه پیشتر هم داشتیم صحبت می‌کردیم این پوست اندازی جمهوری اسلامی بخواد صورت بگیره، کسی مثل قالیباف چقدر با چالش‌های ثانویه روبرو هست، چه در داخل سپاه پاسداران با گروه‌های تندروتر، چه در داخل ایران با مردمی که معترض بودند، هنوزم طبیعتاً اون اعتراضها خاموش نشده، بحران‌های اقتصادی بزرگتری احتمالاً در پیش رو هست. چقدر واقعاً میتونه به نظرتون اگر توافق اولیه‌ای با آمریکا صورت بگیره قالیباف بر مشکلات ثانویه فائق بشه؟ خب این برمیگرده به اینکه ببینیم ویکتوری پوینت دولت آقای ترامپ در مورد یک توافق چیست. اون ویکتوری پوینت یا اون چیزی که به عنوان یک دستاورد بتونه بفروشه همون مسئله خروج مواد غنی شده هسته‌ای هستش از ایران، به اضافه یک توافقی در مورد اینکه چگونه ادامه غنیسازی اتفاق بیفته در داخل ایران. ما فرض می‌کنیم که این اتفاق بیفته و در ازاش تحریم‌هایی برداشته بشه. در اینجا خیلی نکته مهم این هستش که رابطه دولتی که احتمالاً حاکمیتی که احتمالاً رهبریش در به صورت کلی توسط آقای قالیباف اتفاق خواهد افتاد در آینده ایران، رابطه‌اش با بدنه طبقه متوسط و جامعه شهری چگونه باشه. اگر بخشی از این پول در خدمت توسعه جامعه شهری طبقه متوسط قرار بگیره، به خاطر اینکه توسعه به نظر من کلیدواژه خیلی مهمیه اینجاست. طبقه شهری و جامعه شهری ایران به دنبال توسعه هستش. اگر این توسعه گروگان گرفته بشه زاویه پیدا میکنه با هر سیستمی، چه در ایران چه در خارج چه در آمریکا چه در برابر جنگ موضع میگیره. اگر کسی بتواند این توسعه رو به هر طریقی، از طریق رفع تحریم ها، از طریق آزادی‌های اجتماعی، از طریق برگزاری انتخابات آزاد، که 3 تا مورد رو من بیان کردم، بحث در واقع توسعه سیاسی، توسعه اجتماعی و توسعه اقتصادی رو انجام بده، میتونه خب به هر حال یک برگ برنده‌ای رو داشته باشه، یک ثبات نسبی رو به جامعه برگردونه و احتمالاً جمعی رو در داخل ایران همراه خودش بکنه. این که آقای قالیباف بتونه این کار رو انجام بده یا نه، به نظر من خیلی زوده در مورد این گمانه‌زنی کنیم، ولی اتفاقاتی که تا الان افتاده نشون دهنده این هستش که
فضای سیاسی و اون الیت یا نخبگان در واقع سیاسی و نظامی جمهوری اسلامی به سمت تندرو شدن پیش دارن میرن تا اینکه به سمت یه گامی رو به سمت مردم بردارن یا آزادی ها رو بیشتر کنن. چه شاخصهایی رو از توش میتونیم ببینیم؟ در واقع باز شدن اینترنت رو میتونیم ببینیم که باز نشده. اینترنت میدونیم با حدود 10 میلیون کسب و کار کوچیک در ارتباط هستش. یک باز نشدنش این یک شلیک به پا میمونه برای خود جمهوری اسلامی، حتی به خاطر اینکه اقتصاد رو فلج میکنه. چیزی بین 5 تا 10% جی دی پی ایران وابسته هستش به اینترنت. بسیاری از کسب و کارهای کوچک در اقصا نقاط ایران وابسته به این هستن و این فاجعه رو داره به بار میاره عملا. همینطور در مورد بستن یا بازداشت در واقع افراد بیشتری، افرادی که در واقع قرائت یا روایت متفاوتی از جنگ رو میخواستن ارائه بدن، مثل خانم ستوده یا خانم محمدی که کماکان در بازداشت هستن. به نظر میاد که خیلی زود هستش ما در مورد این قضیه به نتیجه برسیم، اما فعلا روند اتفاقاتی که داره میفته به سمت یک فرآیند مثبت نیست و به نظر من آقای قالیباف اگر هم بخواد اون روی توسعه گرای خودش رو نشون بده، با دو کمپ بسیار جدی مواجه هستش. یکی افراد نظامیانی که الان خب به هر حال حکومت رو در دست دارن. حکومت نظامیان یا اون چیزی که تو ادبیات سیاسی به نام خونتای نظامی ما میشناسیم، ابزارش واسه حکمرانی ابزار خیلی خشن‌تری هستش، خیلی نرمشی نسبت به جامعه مدنی و طبقه متوسط شهری نداره و همینطور طبقه هواداران پایه‌کار، اون کسایی که می‌بینید در خیابان هستن تا صبح، راضی کردن اونها برای اینکه برگردن به خونه خیلی کار سختی است. همین الان شعار اونها این هستش که مذاکره نکنیم و به جنگ ادامه بدیم. خب شما در نهایت باید برسید به اینکه به یک نوعی از گفتگو با هر دوی این قشرها بتونید اونها رو راضی بکنید که در نهایت اگر هم یه توافقی خواستید بکنید در مورد مسئله هسته‌ای قابل فروش در داخل باشه. به نظر میاد طرف آمریکایی خیلی راحت‌تر بتونه این رو بفروشه، اما در ایران این کار بسیار بسیار سخت. آقای خلدی، وقتی رسانه‌های ایران رو نگاه میکنید، مقامات جمهوری اسلامی صحبت‌هایی که میکنن رو نگاه میکنید، به قول آقای شانشی مشخصه که اتفاقا خیلی رویکرد تندتری هم پیدا کردن الان. ولی وقتی حرف مقامات آمریکایی رو به خصوص رئیس جمهور رو میشنوید، به نظر میرسه که اونا تصورشون اینه که یک تغییر پارادایمی در ایران صورت گرفته. آقای ترامپ میگه که چهره‌های بسیار معقول‌تری الان دارن با ما صحبت میکنن. آقای جدی ونس حتی شاید فراتر میره و پیروز گفته که میخوایم ایران رو به دامان اقتصاد جهانی دوباره بازگردونیم. آیا چنین ظرفیتی واقعا در ایران دیده میشه الان یا این خوشبینی بیش از حد آمریکایی هاست؟ می‌کنم این طرز صحبت کردن و رتوریک قالیباف و تیمش بوده با آقای جدی ونس و اونها مشاوران خیلی خوبی داشتن در این مورد. ما میدونیم آقای جدی ونس برای مؤسسه کوینسی آقای تریتا پارسی سخنرانی کرد و همه چیز رو گفت در اون سخنرانی ولی به ایران اشاره نکرد. بنابراین چنین نیست که جدی ونس از یک پشت کوه پنسیلوانیا اومده باشه و ارتباطی نداشته باشه با کسانی که کارشناسان جمهوری اسلامی هستند در خارج از کشور. اما اون چه که باید اینجا اشاره کرد این هست: چگونه یک حاکمیت دوست سالار میتونه طبق اون چه که جناب مدیر شانشی فرمودند یک دفعه بیاد خودش رو تبدیل به یک حاکمیتی بکنه که FTT رو پیاده میکنه، دسترسی میده به مؤسساتی که مؤسسات بین‌المللی هستن که تمام در واقع عملکردهای بانکی و عملیات بانکی رو زیر نظر داشته باشن، ترافیکش رو زیر نظر داشته باشن، با پولشویی مبارزه بکنن، چجوری جلوگیری بکنن از اینکه این کمک‌ها به جاهایی که نباید بره نره و ازش در شبکه‌های در واقع جنایی و تبهکار استفاده نشه. این خیلی واقعا دشواره، یعنی برخلاف اون چیزی که اونا تظاهر میکنن به آدمی مثل جدی ونس، به نظر من نمیتونن این کار بکنن. یک نکته دوم باید گفت، برخلاف بسیاری که صحبت از ونزوئلا شدن یا کره شمالی شدن میکنن، به نظر من میرسه که قالیباف داره طرح برمه‌ای شدن ایران رو پیش میبره. یعنی یک در واقع هونتای نظامی باشن سر کار و اگر هم لازم شد تحول خواهانی رو که توی زندان هستن بعضیاشون رو بیارن توی یک کابینه‌ای، توی یک دولتی با خودشون همراه بکنن، ولی عملا قدرت دست دوست سالاران باشه و اینجوری بتونن تظاهر بکنن که دارن تحول پیدا میکنن و این دقیقاً اون وقت
ارتباط تناظر یک به یک پیدا میکنه با چیزی که JD Vance و ترامپ ازش به عنوان رژیم چنج یا تغییر رژیم یاد میکنه. ممنونم از هر دوی شما آقایون. شهرام خلدی، پژوهشگر امور خاورمیانه و روابط بین الملل، و محسن مدیرشانچی، تحلیلگر سیاسی از مؤسسه نظم جهانی در استرالیا. شورای سردبیری ایران اینترنشنال با انتشار بیانیه اعلام کرده حمله دیشب 26 فروردین به نزدیکی ساختمان این شبکه در لندن رو محکوم میکنه و این اقدام رو بخشی از ادامه کارزار ارعاب علیه رسانه‌های مستقل میدونه. پلیس لندن 3 مظنون رو در این ارتباط بازداشت کرده و گفته شده که تحقیقات در این باره ادامه داره. در این حمله هیچ خسارت یا جراحتی گزارش نشده. در ماه‌های اخیر فشار بر خانواده خبرنگاران ایران اینترنشنال در ایران هم افزایش پیدا کرده. مهدی پرپنچی، سردبیر اجرایی تلویزیون ایران اینترنشنال، از استودیوی ما در واشنگتن به ما پیوسته. مهدی، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتی. یکم بیشتر به ما بگو دقیقاً چه اتفاقی در لندن افتاد. سلام فردا جان و ممنون از اینکه دعوت کردید از من. همونطور که در بیانیه پلیس بریتانیا آمده، دیشب ساعت هولوش 7:08 به وقت لندن، البته به وقت محلی، یه اتومبیل SUV یا شاسی بلند مشکی تلاش میکنه که وارد محوطه بشه که دفتر ایران اینترنشنال در اون قرار داره. البته میدونید که محوطه بزرگ تجاری صنعتی هست که استودیوهای ما اونجا هستن. این ماشین تلاش میکنه وارد بشه ولی نگهبانی مانع میشه. اینا برمیگردن و دقایقی بعد 2 کوکتل مولوتوف پرت میشه از سمت خیابون مجاور که دفتر ما اونجا قرار داره به سمت ساختمان. ولی خب چون حصار بلند داره، این کوکتل مولوتوف ها خوشبختانه در محوطه‌ای به زمین میخورن که پارکینگ در واقع واحد مجاور ایران اینترنشنال بود. البته با فاصله خیلی کمی، چند متر از ساختمان‌های ما فاصله داره و خوشبختانه آسیب جانی نداشته، به آسیب مالی هم نداشته. یعنی اتومبیل‌هایی که اونجا بودن بهشون خسارت وارد نشده. بمب آتش‌ساز دیگه منفجر شده و سوخته و به سرعت هم خاموش شده. ولی طبعا با پلیس تماس گرفته شده و یک واحد مسلح پلیس بریتانیا اون حدودا بوده و با توجه به نشانه‌هایی که داده شده بوده از این خودرویی که سرنشینانش در واقع این کار کرده بودن، بلافاصله موفق میشه پلیس این رو پیدا بکنه. به فاصله هولوش کمتر از 1 ساعت بعد از البته تعقیب و گریز کوتاه در خیابان‌های لندن، این ماشین تصادف میکنه، به جای برخورد میکنه و پلیس لندن 3 نفر رو بازداشت کردن. اونطوری که در بیانیه پلیس اومده که یک نوجوان 16 ساله است با 2 نفر دیگه 19 سال و 21 ساله. و خب طبیعتا این اولین بار هم نیست که به خصوص در این سالهای اخیر چندین بار ما دیدیم گروه‌های مختلف که زنی میره که جمهوری اسلامی پشت اونها بوده باشه، حملات مختلفی رو به ساختمان ایران اینترنشنال، به خبرنگاران ایران اینترنشنال، در داخل ایران حتی تهدید علیه خانواده اعضای ایران اینترنشنال وجود داشته. چقدر این شرایط جنگی این رو تصاعد بخشیده و چقدر الان شرایط کار دشوار هست برای همکاران ما؟ به حملات قبل اشاره کردید، حالا منم اشاره کوتاهی بهش خواهم کرد، ولی به نکته‌ای که الان گفتید اشاره بکنم. بعد از جنگ یا به تعبیری در هفته‌های منتهی به جنگ که بعد از جنگ هم خیلی تسریع و تشدید پیدا کرد، متاسفانه خانواده‌های همکاران ما در ایران در شهرهای مختلف با تمرکز بیشتر روی تهران، خانواده‌هاشون آزار و اذیت شدن. حالا صرف نظر از اینکه تلفن و اینها بهشون شده که همون هم ناخوشایند هست، ولی موارد متعددی بوده که 7-8 نفر بعضا 10 نفر حمله کردن وارد ساختمان، در واقع خونه‌های والدین همکاران ما شدن و ازشون سوالایی کردن که خب راجع به حالا چه فرزندانشون، در مواردی فیلم گرفتن ازشون که خودشون رو معرفی بکنن، مثلا بگی من پدر فلانی هستم یا مادر فلانی هستم. ازشون سوالهایی شده درباره دارایی هاشون، این که چه چیزی دارن، حساب بانکیشون چقدر هست، کارشون چیه و مواردی از این قبیل. البته یافتن اینها خیلی کار سختی نیست، بخون خودشون میتونن پیدا بکنن، ولی خب بیشتر برای تهدید و ارعاب این موارد انجام میشه که واقعا جای تأسف داره، به خاطر اینکه در کمتر کشوری در جهان امروز شاید ممکنه ما بتونیم پیدا بکنیم کشورهایی که خبرنگارا به خاطر کارشون تحت آزار و اذیت قرار میگیرن، ولی هستن، معدود کشورهایی هستن. ولی واقعا کشورهایی که خانواده‌های افراد رو به خاطر عمل کردی که یه نفر داره برن سراغ پدرش، مادرش، خواهر، برادرش و فامیل،
این دیگه به شدت نادر هست. یعنی واقعا مثلا در دوره عراق صدام حسین این کار انجام میشد، حتی در خود جمهوری اسلامی هم داشتیم، ولی خیلی خیلی کم بوده. از اول انقلاب به این سود این امر رایجی نبوده که سراغ خانواده افراد برن و واقعا نه قانونی هست نه حتی یعنی با هیچ معیار و ملاکی قابل توجیه و فهم نیست که اگر من نوعی اگر کاری کردم خانواده یا افرادی که حالا منسوبان و وابستگان هیچ مسئولیتی در قبال عملکرد افراد ندارن. ولی خب متاسفانه اینها همونطور که گفتم در یک ماه گذشته تشدید پیدا کرده. در موارد متعدد بوده که سراغ خانواده های همکاران ما در ایران رفتن و این رفتارها متاسفانه انجام شده. تلفن ها و کامپیوتر یا دستگاه دیجیتال خیلی از اینها که عمدتاً حالا گوشی تلفن و کامپیوتر هست، اینا ضبط شده با خودشون بردن و هنوزم برنگردوندن و تنها چیزی هم که دادن یک شماره خیلی مثلا یعنی یه شماره‌ای که خیلی نه شماره مشخصی، یه شماره فرض کنید وزارت اطلاعات یا اطلاعات سپاه که شماره‌های عمومی هستن بهشون داده شده که اگر خواستید با این شماره تماس بگیرید. یعنی عملاً پاسخ سربالا، یعنی یک اقدامی که انجام شده برای تهدید و ارعاب بدون اینکه دقیقاً مشخص بشه که خب حالا این افراد برای اینکه بتونن تلفنشون رو پس بگیرن باید به کجا مراجعه بکنن. حالا این موارد همیشه بوده ولی همونطور که شما گفتید در یک ماه گذشته تشدید پیدا کرده، ولی در سالهای قبل هم تهدیدهای خیلی خیلی جدیتری در کشورهای مختلف از جمله با تمرکز بیشتر روی لندن علیه همکاران ما صورت گرفته. هم بینندگان ما در جریان هستند. در گذشته ما مواردی داشتیم از جمله حمله با چاقو با سلاح سرد به یکی از مجریهای ما یا تلاش توطئه‌ای که بسیار خطرناکی برای کشتن 2 نفر از همکاران ما در خاک لندن که خوشبختانه دستگاه اطلاعاتی بریتانیا این رو خنثی کردن و البته بعدش هم یه سری تحریم ها علیه ایران به خاطر همین تلاش ها اعمال شد. یا موارد دیگری که ساختمان قبلی ما در منطقه دیگری هدف تهدید در واقع قرار گرفت و ماها فکر کنم 4 ماه 5 ماه پلیس بریتانیا از اونجا حفاظت میکرد و در نهایت هم ما مجبور شدیم که فعالیتمون رو از لندن متوقف کنیم به مدت فکر کنم 7 ماه اگر اشتباه نکنم و تمام برنامه ها رو از اینجا از واشنگتن دی سی داشتیم پخش میکردیم تا اینکه بعداً مجدد تونستیم برگردیم لندن. یعنی موارد اینطوری متاسفانه در گذشته هم مشاهدش بودیم و همونطور که گفتم واقعا این اقدامات جمهوری اسلامی رو در زمره معدود کشورهایی قرار میده در رده شاید کره شمالی مثلا. حتی عرض کردم هیچ کشور دیگری نمیشه پیدا کرد که با این شدت و حدت در تلاش باشه برای کشتن روزنامه‌نگاران، در تلاش باشه برای تهدید و ارعاب خانواده ها بدون هیچ محمل قانونی و بدون هیچ دلیل واقعا قابل درک و فهمی. ممنونم از تو مهدی پرپنچی، سردبیر اجرایی تلویزیون ایران اینترنشنال از استودیوی ما در واشنگتن. به دنبال وتوی چین و روسیه و ناکامی شورای امنیت در تصویب قطعنامه پیشنهادی بحرین درباره تنگه هرمز، این موضوع به مجمع عمومی ارجاع داده شده. ارجاع این پرونده به مجمع عمومی سازمان ملل میتونه به افزایش فشار سیاسی بر طرف‌های درگیر منجر بشه، هرچند که تصمیم‌های مجمع عمومی الزام‌آور نیست. نماینده آمریکا در این جلسه گفت جمهوری اسلامی اقتصاد جهان رو به گروگان گرفته و آمریکا از متحدان و شرکاش حمایت میکنه. همکاران، 47 سال پیش ایران با گروگان گرفتن آمریکایی‌ها پرده اولی نمایشش را آغاز کرد. امسال تلاش کرده است اقتصاد تک تک شما را گروگان بگیرد. ما درباره رژیمی صحبت می‌کنیم که بنا به گزارش خود دبیرکل کودک سرباز جذب می‌کند، از زیرساخت‌های غیر نظامی برای حمله استفاده می‌کند و نیروهای نیابتی و تروریستی خود را به استفاده دائمی از سپر انسانی تحریک می‌کند. ما درباره رژیمی صحبت می‌کنیم که فقط در 1 سال گذشته ده‌ها و ده‌ها قطعنامه سازمان ملل را نقض کرده است. ما درباره رژیمی در ایران صحبت می‌کنیم که وعده داده بود دیگر اعدام نکند، اما با این حال به طور متوسط دست کم روزی 1 نفر از جوانان معترض را که فقط آرزوی آزادی و زندگی بهتر دارند اعدام کرده است. این اعدام‌ها بعد از آن بود که 40,000 تن از مردم خودش را کشت. مریم رحمتی خبرنگارمون از سازمان ملل متحد به ما پیوسته. مریم، رفتن به مجمع عمومی ممکنه کشورهای بیشتری رو درگیر بکنه، اما مجمع عمومی به اندازه شورای امنیت دندان اجرایی نداره.
دقیقا همینطوره فرداد. و جلسه‌ای که امروز در مجمع عمومی برگزار شد و ارجاع دادن پرونده تنگه هرمز به مجمع عمومی عمیقاً نشون میده که چقدر اعضای دائم شورای امنیت با هم اختلاف دارن و هر زمانی که به وتو روی میارن اعضا مجبور میشن که پرونده ها رو ارجاع بدن به مجمع عمومی تا بتونن اونجا کشورهای بیشتری، همه اعضای سازمان ملل در مورد این موضوع بحث بکنن. بحث تنگه هرمز بسیار مهم هستش، همونقدر که آتش بس کنونی مهمه و کشورها بر اون تاکید دارن، موضوع تنگه هرمز هم مهم هستش. یادت هست که چند روز قبل وتوی چین و روسیه در شورای امنیت سازمان ملل باعث شد که تصویب قطعنامه مربوط به تنگه هرمز شکست بخوره و بر اساس سازوکار سازمان ملل وقتی یکی از اعضای دائم شورای امنیت از حق وتو خودش استفاده میکنه، موضوع به مجمع عمومی ارجاع داده میشه تا اونجا همه کشورها در موردش حرف بزنن و همونجاست که توجه‌های بیشتری به اون موضوع جلب میشه، فشارهای دیپلماتیک بیشتری صورت میگیره، کشورهای زیادی وارد قضیه میشن و احتمال داره که دوباره قطعنامه‌های بیشتری، پیشنویسی‌های بیشتری آماده بشه از سوی کشورها، چه در شورای امنیت و چه در مجمع عمومی و بعد به رأی گذاشته میشه و بر اساس اون کشورها تلاش میکنن که فشار رو بر طرفین بیشتر بکنن. در حال حاضر همه توجه‌ها بر روی جمهوری اسلامی هستش با اون چه که در تنگه هرمز انجام داده و با اون اختلالی که در تنگه هرمز ایجاد کرده. در این جلسه که امروز برگزار شد، نگرانی اصلی کشورهای جهان این بود که این اختلال کشتیرانی در تنگه هرمز یکی از مهمترین مسیرهای انتقال انرژی جهان رو مورد هدف قرار داده. کشورها هشدار دادن که ادامه این وضعیت میتونه آسیب بسیار جدی به اقتصاد جهانی وارد بکنه، از قیمت انرژی گرفته که میتونه افزایش پیدا بکنه تا هزینه مواد غذایی و کودهای شیمیایی. همچنین خیلی از کشورها تاکید کردن که این روند میتونه ارسال کمک‌های بشردوستانه رو هم مختل بکنه و میتونه وضعیت کشورهای آسیب پذیر رو بدتر بکنه. همچنین خیلی از کشورها تاکید کردن که باید ایالات متحده آمریکا و جمهوری اسلامی مذاکرات رو ادامه بدن و به یک توافق دست پیدا بکنند. ممنونم از تو مریم رحمتی، خبرنگارمون از سازمان ملل متحد در نیویورک. حسین علیزاده تحلیلگر مسائل بین‌المللی از لندن هم به ما پیوسته. آقای علیزاده، کشوری مثل بحرین، کلا کشورهای حاشیه خلیج فارس معمولا روابط حسنه حتی با فدراسیون روسیه دارن. چه شد به نظرتون که نتونستن در شورای امنیت به نتیجه برسن علیرغم تغییراتی که در متن اصلی ایجاد کردن؟ خب این سابقش رو بایستی نگاهی بیاندازیم. ببین پیشینش این بوده که تا الان کشورهای حاشیه خلیج فارس، عربی حاشیه خلیج فارس 3 بار به مجامع بین المللی رفتن. یک بار در 11 مارس به شورای امنیت رفتن و با بیانیه‌ای دادن مبنی بر اینکه جمهوری اسلامی عمل تجاوز رو انجام داده به کشورهای همسایه. خب این قطعنامه رأی آورد، وتو نشدش، اما کشورهای چین و روسیه این قطعنامه رأی ممتنع دادن، یعنی رأی مثبت ندادن، قطعنامه 15 رأی بیاد. همونجا معلوم شد که این مقدار تحفظ دادن. بار دیگر در 16 آوریل به شورای امنیت رفتن با این مضمون که خب حالا جمهوری اسلامی چنین اقداماتی رو انجام داده، بیاییم هر گونه اقدام لازم انجام بشود که محتواش این بود یعنی بتوان توسل قوه قهریه علیه کشور مورد نظر انجام بشود. چون معنای جنگ درش نهفته بود، هم چین هم روسیه این رو وتو کردن. مورد سومی هم بود که به شورای حقوق بشر سازمان ملل مراجعه کرده بودن، خب که اونجا نقض حقوق بشر شد. حالا اون موضوع خیلی مهمی نبود. الان که وضعیت نتوانستن کشورها رأی بیارن در شورای امنیت، مراجعه کردن به مجمع عمومی. به قول شما شورای امنیت چنگ و دندونی نمیتونه نشون بده، ولی یک وزن کشی است وقتی رأی گیری بشود و مثلا 150 کشور جهان که مورد نظری رو محکوم کنن. این یه وزن کشی است که مثلا چقدر از کشورهای جهان
اون کشور رو محکوم میکنن. بنابراین الان به مجمع عمومی رفتن، زمینه ها رو دارن فراهم میکنن. من تصورم این هستش که هدف نهاییشون این هستش که به دیوان بین المللی دادگستری مراجعه کنن. اونجا که مراجعه کنن با این همه آرایی هم که جذب کردن در شورای امنیت، در اینجا، در جاهای مختلف، در شورای حقوق بشر، اونجا دیگه مطالبه غرامت خواهند که حالا شما فکر ببینید چه رقمی خواهد شد. به هر روی این کشورهای عربی اگرچه روابط حسنه‌ای با روسیه و چین دارند، اما از اون طرف هم که چین و روسیه گمان قوی دارن که این ابتکارات کشورهای عربی میخواهد پای سازمان ملل رو به جنگ علیه تهران بگشاید، خب در اینجا دیگه اینها فاصله گذاری کردن و با کشورهای عربی همراه نیستن. در حد اینکه بگن چه تهران متجاوزه، بله، اما در حدی که متوسل به قوه قهریه علیه تهران بشود، نه. دو کشور چین و روسیه فعلا مخالفت کردن، وتو کردن. ممنونم از شما. حسین علیزاده، تحلیلگر مسائل بین الملل از لندن. ساعتی پیش مجلس نمایندگان آمریکا با 214 رأی مخالف در برابر 213 رأی موافق از کارزار نظامی دونالد ترامپ علیه جمهوری اسلامی حمایت کرد. در همین حال، در حالی که دولت دونالد ترامپ به دنبال افزایش بودجه نظامی آمریکا برای سال آینده است، کاخ سفید تخمینی در مورد هزینه جنگ با ایران نداره. در همین حال مدیر بودجه کاخ سفید در جلسه با قانونگذاران آمریکایی گفته او در حال حاضر نمیتونه برآوردی در مورد هزینه جنگ با جمهوری اسلامی داشته باشه، چرا که به گفته او دولت آمریکا هنوز در حال بررسیه که چه اتفاقاتی در جنگ با ایران رخ میده و چه چیزهایی نیازه. مرضیه حسینی خبرنگارمون از کنگره آمریکا با ماست. مرضیه، با فاصله کم ولی همچنان دولت از حمایت کنگره برخورداره، چقدر کار داره چالشی میشه برای دولت دونالد ترامپ؟ فاصله کم که دیگه اصطلاحاً میشه از همون لفظ فاصله مویی ازش استفاده کرد. یک رأی فقط اینجا کافی بود که در واقع نتیجه رو تغییر بده. یعنی اگه یک جمهوری خواه امروز حاضر نمیشد یا غیبت میکرد، احتمالاً این لایحه تا به حال به مرز تصویب رسیده بود. میدونیم که این دومین روزی هست که این لایحه اینجا به رأی گذاشته میشه. روز گذشته در مجلس سنا شکست خورد و امروز در مجلس نمایندگان 214 نفر باهاش مخالفت کردن. دفعه پیش که این لایحه در مجلس نمایندگان به رأی گذاشته شده بود 219 نفر باهاش مخالفت کردن، اگرچه گفته میشه 2 نفر از دموکرات‌ها ریزش کردن و 3 نفر از جمهوری‌خواها غیبت کرده بودن. به همین دلیل هم هست که مشخصاً این لایحه اینقدر آمارش یک دفعه تکان خورد. اما با این حال میدونیم که همچنان حمایت جمهوری‌خواها رو داره. اما نکته دیگری که امروز اینجا در کنگره آمریکا اتفاق افتاد و مهم بود، جلسه‌ای بود که اینجا در کمیته بودجه مجلس سنا رخ داد. میدونیم که ریاستش آقای سناتور لینزی گرام داشته. توی این جلسه مدیر بودجه کاخ سفید حاضر شد، آقای ووت، و هر چقدر که قانونگذارا تلاش کردن که از زیر زبانش بکشن که چقدر در جنگ با ایران مصرف کردید، چقدر پول از ما از کنگره آمریکا میخواین، این آقای ووت پاسخ نداد که نداد. از این قرار هست که اینها وقتی که همین چند هفته گذشته کاشف به عمل اومد که حدود 200 میلیارد دلار پول از کنگره آمریکا برای جنگ با ایران میخوان و اینقدر واکنش برانگیز شد و دموکرات‌ها اینقدر باش مخالفت کردن، حالا کاخ سفید و جمهوری‌خواه یک استراتژی رو که پیش گرفتن این هست که اصلاً آمار جدید نمیدن. یک بار خبر منتشر شد که گویا این 200 میلیارد دلار رو به 100 میلیارد دلار یا 80 میلیارد دلار کاهش پیدا کردن، بازم مخالفت شد و حالا اینها کاری که دارن میکنن یک راه کاملا متفاوت رو دارن طی میکنن. اصلا نه اسم جنگ ایران رو میبرن، نه در خصوص هزینه ها صحبت میکنن و دارن تلاش میکنن همین بسته بودجه ایران رو ببرن زیر یه بسته دیگه و اونجا تصویب بکنن بدون اینکه نه چندان خبری بشه، نه چندان دموکرات ها بتونن باهاش مخالفت کنن. چیزی موسوم به ریکانسیلیشن که آقای سناتور لینزی گراهام هم گفت موافقت ترامپ رو برای اون گرفته. ممنونم از تو. مرضیه حسینی خبرنگارمون از کنگره آمریکا با ما. همونطور که در ابتدای برنامه بهتون گفتم، رئیس جمهوری آمریکا پیش از ترک واشنگتن به مقصد لاس وگاس با خبرنگاران در کاخ سفید صحبت کرد. اشارات زیادی به موضوع گفتگوها با ایران کرد. گفت ایران توافق کرده که مواد غنی شده رو تحویل بده، سلاح هسته‌ای نسازه و گفت اگر توافقی حاصل بشه حتی خود او هم حاضر هست به اسلام آباد سفر بکنه. جزئیات بیشتر میتونید در وبسایت ما دنبال کنید، iran-intel.com، و به این ترتیب میرسیم به پایان 24 امشب. ممنون از همراهیتون.